$1000 امریکایی از طرف پدر داماد برای شاداماد سرچیده گیرد. خدا انشاءالله توفیق بده. بر محمد و آل محمد صلوات علیه. وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك ورأفتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله همیشه مورد توجه خاص آقای امام زمان علیه السلام بوده باشید. صلوات عنایت کنید. جانه شده با بهترین کیفیت. حالا یکی از شاوانه ها نشان بده شما را کت شلواری با کیفیت عالی. خدا انشاءالله قدم شنک کنه بعد خوشی ها ببشه انشاءالله. و تشکری منم از جناب آقای خش که داماد را قدردانی کرده. یک عدد ساعت رادوی اصلی با کیفیت عالی. خدا انشاءالله قدم شنک کنه. رادوی هم رنگ سیاه. سلامت باشه جناب آقای خش. برای مبارکبادی این وصلت و شادی و برای مبارکبادی تزیینات داماد و عروس صلوات نمود. اینی هم کس تمام وسایل آرایشی داماد از قبیل قرص دندان، شامپو، صابون، هر چی که لازم دارن به صورت مکمل و کمپلیت در خدمت داماد قرار داده. خدا انشاءالله توفیقات زیاد کنه. خانهش آمد و داماد هم انشاءالله به خوشی ها و سلامتی نیکی و خوبی ها کونه کنه این وسایل را. بود هم کسا نام کمپینیش بود لوگو است بسیار بود خوب با قیمت عالی. خدا انشاءالله توفیق بده. دیگه چی؟ با کیفیت بسیار عالی چیز نمبری روح گلاب با یک دنک کوله از طرف جناب آقای حاجی دیدار از طرف آقای خش برای پدر داماد جناب حاجی رضا شاه. خدا انشاءالله قدم شنک کنه. یک خش خودش لنگی را در سر خش بزنه. این لباس دامانی همونطوری که شاعر تشریح میگه که اگر پسری توسط پدرش داماد باشه یعنی از طرف خانواده برایش زن آورده باشه عاقبت بخیری میده برای زوجین حاضر و برای همه بخیری داماد دعا میکنه. یکی از رواج‌هایی که در بین قوم‌ها هست البته رواج‌های بد زیادتر از رواج‌های خوب است متاسفانه. این همه شما متوجه همه قوم‌ها چه جوان چه پیر همه می‌دانند که بعضی از رواج‌های از شما درست نیست. حالا خدا انشاءالله این وصلت و شادی را نیک و مبارک کنه. یک از رواج‌هایی که مورد پسند خوبه همیه که دعا و دعایی را قوم‌ها به عنوان سرچیدی و داماد می‌دید. از اخوان خواهشمند هر چیز زودتر انشاءالله هدایایی که دارن ترتیب بده تا که مجلس انشاءالله هر چیز زودتر خاتمه پیدا کنه. $1000 امریکایی از طرف پدر داماد برای شاداماد سرچیده گیرد. خدا انشاءالله توفیق بده. بر محمد و آل محمد صلوات علیه. $1000 اسرائیلی از طرف برادر داماد سیداری. $500 اسرائیلی از طرف علی اکبر پسر برادر داماد. فیصل بچه برادرش $500 اسرائیلی. تشکر. سید آصف برادر داماد یک لشکردار پاکستانی. تشکر. حاجی نثار عموی داماد $500 اسرائیلی. از طرف سید آقا بچه حاجی نثار یک لشکردار خانه آباد. حاجی جان آقا $50,000. تشکر.
دستور داماد $500 استرالیایی. خانه جواد تشکر. سید حسین شاه حیدری کاکای داماد $500 تموچه استرالیایی. تشکر. خانه آباد. حاجی لایقت $500 استرالیایی. تشکر. خانه آباد. حاجی نسیم مامای داماد $100 استرالیایی. چی امریکایی. سید ناظر مامای داماد €100 از طرف سید دیدار. سید سجاد $100 استرالیایی. تشکر. محمد مامای داماد $5000. تشکر. سید رضا حسنی بغلب $5000. خانه آباد. تشکر. مصطفی بچه حاجی براد بغلب مرحوم حاجی براد $1000. تشکر. ابو یاسین سیادگاه برادر حاجی کریمی $10,000. خانه آباد. تشکر. حاجی مظفر بوم $5000. خانه آباد. حاجی انور افضلی سرجوب $3000. تشکر. حاجی سلیم افضلی سرجوب $2000. خانه آباد. حاجی حسین آقای سیادگاه $1000. سید مبارک افضلی سرجوب $1000. سید خیرالله بشردوست $500. خانه آباد. کربلایی مصطفی چنبر $1000. خانه آباد. کربلایی مصطفی چنبر $5000. حاجی قادر چنبر $500. سید جگران چنبر $500. سید لطف الله چنبر $1000. سید لطف الله. خانه آباد. حاجی اسمان یعقوبی دیبان $5000. خانه آباد. $500 از طرف حاجی غزنفر یعقوبی دیبان. $500 از طرف الحاج سید نثار علی یعقوبی دیبان. سید غفار عطایی $2000. خانه آباد. سید حفیظ سرخیلا $2000. خانه آباد. حاجی خلیل بوم $1000. خانه آباد. سید جمعه خان بغلا $1000. از طرف ندیه سید جمعه خان بغلا $1000. خانه آباد. حاجی حسینی اولیاکو $1000. خانه آباد. حاجی خلیل یعقوبی دیبان $500. حاجی عاشق بوم $2000. حاجی جانگیر بوم $1000. حاجی محمود دیبان حاجی محمود حسنی $1000. خانه آباد. از این طرف برادر از حاجی مبارک کریمی $2000. حاجی حسین سرخیلا حاجی حسین سرخیلا $1000. حاجی محمد شاه کریمی $1000. خانه آباد. تشکر. سید ناظر یعقوبی بچه حاجی باران یعقوبی دیبا $500. خانه آباد. سید عبدال جعفری $5000. خانه آباد. حاجی محمد پوشته $1000. خانه آباد. حاجی عزت پوشته $1000. حاجی اولای پوشته $1000. خود تیز بگید. سید رضای سنگه $500. خانه آباد. سید نعمت الماس $1000. $1000. آقای زاهدی و آقای زاهدی $500. سید نعمت الماس. خب حاجی منصور $500. خانه آباد. کربلای آمان $500. خانه آباد. سید عباس استور $500. حاجی احمد گورو $2000. خانه آباد. حاجی فلای خانش $500. حاجی بومان سنده $1000. کربلای محمد شاه صادقی دیدن $500. حاجی حسین زیون $1000. رضا بچه حاجی سرگار بوم $2000.
عرفان پسر اشفاق بو مزار کل در خانه آباد. آجی زمان افزانی سرچوب 500 کل در خانه آباد. محترم بخشش شما چیز کام کس نمی‌کنه.